مامان بزرگ لطفا اینجوری نکنید. لطفا شما با من این کارو نکنید. من نکنم؟ من میکنم، چون به جز من هیچ کی این حقو نداره. اونی که عاشق میشه نه؟ پس لیاقتش همین تنفر و بیزاریه. نه مامان بزرگ نه. چی و نه؟ تو با من روی این بالش سر میذاشتی و میخوابیدی و من حتی نفهمیدم اونی که شبهای طولانی یواشکی با تلفن حرف میزدی اون دوستت نبوده بلکه خرم بوده. تو جلوی چشم خودم به هم خیانت کردی، منو فریب دادی، فریبم دادی. فریب نبود مامان بزرگ، من فریبتون ندادم. نه خیر، تو فریب دادی، فریب خیلی بزرگ.